ماه‌های عربی: محرم یعنی حرام بودن قتل، صفر یعنی تهی از مال به دلیل غارت، همون صفر شاید بوده، ربیع الاول یعنی ماه اول، ربیع الثانی یعنی ماه دوم بهار، جمادی الاول یخبندان اول، جمادی الثانی یعنی یخبندان دوم، رجب یعنی عظیم به دلیل توقف جنگ، شعبان فرقه و اختلاف، رمضان یعنی ریگستان گرم، شوال یعنی جفتگیری شتران، ذوالقعده یعنی دست برداشتن از جنگ، ذی‌حجه یعنی ماه زیارت. این معانی ماه‌های عربی. ماه محرم آمد، ماه محرم، بله. ماه رمضان آمد. اون معنیش رو میدونی تو یه ایرانی؟ حالا معنی ماه‌های خودت رو میدونی؟ معنی ماه‌های پارسی: فروردین یعنی انسان‌های پاک، اردیبهشت بهترین راستی، خرداد رسایی کمال، تیر ایزد باران، مرداد یا امرداد جاودانگی، شهریور شهریاری نیک، مهر پیوستن با مهربانی، آبان آبها، آذر آتش، دی دانای آفریننده، بهمن منش نیک، اسفند آرامش. مقایسه کنید آقا، مقایسه با خودتون. میخواید حالا عرب بمونی یا ایرانی؟ باید خودت انتخاب کنی هموطن.